از سنگ کلیه و هیدرونفروس چی میدونید؟ روش درمانشو بلدی؟ دوستان عزیزم سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و امروز میخوام درباره یکی از مسائلی که خیلی از افراد در زندگی روزمره باش روبرو هستن و کمتر درباره‌اش صحبت میشه صحبت کنم باهاتون. سلامت کلیه ها، سنگ کلیه و هیدرونفروس. کلیه ها مثل دو تا محافظ بی‌وقفه در بدن ما کار میکنن. سموم رو دفع میکنن، فشار خون رو تنظیم میکنن، تعادل آب و الکترولیت ها رو حفظ میکنن و حتی هورمون های حیاتی برای سلامت استخوان ها و خون رو تولید میکنن. اما وقتی سنگ کلیه ایجاد بشه یا جریان ادرار مسدود میشه، این سیستم حیاتی به خطر میفته و مشکلاتی مثل هیدرونفروس میتونه اتفاق بیفته. حالا ممکنه بپرسید که هیدرونفروس چی هست؟ هیدرونفروس زمانی رخ میده که جریان ادرار از کلیه ها به مثانه به دلایل مختلفی مثل سنگ یا انسداد مجرای ادراری مختل بشه و باعث تورم کلیه ها بشه. اگر به موقع درمان نشه میتونه به آسیب طولانی مدت کلیه ها و کاهش عملکرد اون منجر بشه. یکی از علل شایع هیدرونفروس همونطور که گفتم سنگ کلیه هستش. سنگ ها ترکیبات معدنی و نمکی هستند که در داخل کلیه ها شکل میگیرن و انواع مختلفی هم دارن. سنگ های کلسیومی، سنگ های اسید اوریکی، سنگ های سیستئینی و استروفیت که ناشی از عفونت هستند. هر نوع سنگی روش پیشگیری و درمان خاص خودش رو داره و درمان‌های طب سنتی همراه با اصلاح سبک زندگی میتونن به شکل قابل توجهی به کاهش دفع سنگ‌ها و تشکیل اونها کمک بکنن. یکی از روش‌های بسیار مهم پیشگیری و درمان هیدرات نگه داشتن بدن هست. یعنی چی؟ یعنی نوشیدن آب کافی، حداقل 2 تا 3 لیتر در روز. باعث رقیق شدن ادرار میشه و جلوی تشکیل سنگ‌ها رو میگیره. اما باید توجه داشته باشید که نوع آب و ترکیبات اون هم اهمیت خاصی داره. بعضی منابع طب سنتی توصیه میکنن که آب ولرم با لیموی تازه مصرف بشه یا کمی عصاره خیار مصرف بشه تا ادرار حالت قلیایی پیدا بکنه و خطر تشکیل سنگ‌های اسیدوریکی به حداقل برسه. در طب سنتی گیاهان و دمنوش‌های مؤثر نقش ویژه‌ای دارند. به عنوان مثال خارخاسک، خاکشیر، ریشه قاصدک و تخم شنبلیله از قدیم الایام برای دفع سنگ کلیه توصیه شدند. مطالعات جدید هم نشون دادن که این گیاهان میتونن با افزایش حجم ادرار، کاهش رسوب کلسیم و اسید اوریک و کاهش التهاب کلیه به بهبود عملکرد کلیه خیلی کمک بکنن. یه نکته مهم این که مصرف گیاهان باید تحت نظر متخصص طب سنتی و یا پزشک باشه تا دوز مناسب و اثر ترکیبی با داروهای دیگه رعایت بشه. یکی دیگه از روش‌های طب سنتی توجه زیادی هم بهش میشه اصلاح سبک زندگی و رژیم غذایی هست. مصرف زیاد نمک، گوشت قرمز، غذاهای فرآوری شده باعث افزایش احتمال تشکیل سنگ‌های کلسیومی و اسیدوریکی در بدن میشه. در مقابل مصرف سبزیجات تازه، میوه‌های کمقند، غلات کامل و مغزها باعث کاهش خطر تشکیل سنگ و التهاب کلیه میشن. یعنی که طلای دیگه این که فعالیت بدنی منظم، ورزش سبک و پیاده روی باعث افزایش جریان خون کلیه ها میشه و رسوب های معدنی رو کاهش میده. یکی از روش های بسیار کاربردی طب سنتی برای دفع سنگ حمام بخار و ماساژ کلیه ها با گیاهان گرم هست. تحقیقات نشون داده گرمای موضعی همراه با هیدرات نگه داشتن بدن به شل شدن عضلات مجرای ادرار و تسهیل دفع سنگ‌های کلیوی کمک میکنه. همچنین استفاده از کمپرس‌های گرم گیاهی با گیاهانی مثل خارخاسک و بابونه میتونن التهاب کلیه ها رو کاهش بدن و درد ناشی از سنگ رو تسکین بدن. حالا بیایم درباره روش‌های مدرن و ترکیبی طب سنتی و سبک زندگی صحبت کنیم. امروز پزشکان و متخصصان کلیه توصیه میکنند برای کسانی که سابقه سنگ کلیه رو دارن یه برنامه ترکیبی شامل مصرف آب کافی، اصلاح رژیم غذایی، مصرف گیاهان مفید، ورزش منظم و کنترل وزن بهترین راهکار هست برای پیشگیری و حتی درمان سنگ‌های کوچیکه. مطالعات جدید نشون دادن که ترکیب سبک زندگی سالم و مصرف گیاهان طب سنتی باعث کاهش تشکیل سنگ‌های جدید تا 50% میشه و در بعضی موارد حتی سنگ‌های کوچیک رو بدون جراحی میتونن دفع بکنن. یکی از این گیاهان که مصرفش فوق‌العاده توصیه میشه برای دفع سنگ‌های کوچیک کلیوی نوشیدن آب درخت مو هست یا همون درخت انگور.
احتمالاً در فصل بهار متوجه شدید که وقتی درختان انگور رو که شاخه‌هاشون ببرید یه قطره‌های ازشون میچکه. این آب اگر مصرف بشه بهترین درمان است برای درمان و دفع سنگ‌های کلیوی، معجزه میکنه براش. اما یکی از چالش‌های مهم بیماران با سنگ‌های کلیه درد شدید و دفع دشوار سنگ‌ها است. در طب سنتی روش‌هایی مثل مصرف دمنوش‌های گیاهی گرم و ماساژ موضعی و آب درمانی به همراه رژیم غذایی کم نمک و کم پروتئین توصیه میشه تا دردشون کاهش پیدا بکنه و دفع سنگ‌ها آسان‌تر باشه. یه نکته جالب این که مصرف میوه‌های خاص مثل انار و لیمو ترش و خیار و هندوانه، مخصوصاً هندوانه زرد، باعث افزایش حجم ادرار و کاهش اسیدیته اون میشه که دفع سنگ رو تسهیل میکنه. حالا ممکن است بپرسید که هیدرونفروز چه درمانی داره؟ قبل از اینکه درمان هیدرونفروز خدمتتون عرض بکنم، لطفاً یه لایک و سابسکرایب بکنید و اگر تا اینجای ویدیو مطلب مفید و آموزنده داشته کلمه مفید رو برام کامنت بکنید. اگه جریان ادرار کاملا مسدود شده باشه، طب مدرن جراحی یا گذاشتن کاتتر یا استنت کلیه رو پیشنهاد میده. اما اگر هیدرونفروز خفیف باشه، ترکیب طب سنتی و اصلاح رژیم غذایی و مصرف آب کافی و دمنوش‌های گیاهی میتونه به کاهش تورم کلیه‌ها خیلی کمک بکنه و عملکرد اون رو هم حفظ میکنه. مطالعات جدید نشون دادن برنامه‌های سبک زندگی همراه با گیاهان طب سنتی میتونن هیدرونفروز خفیف رو در چند هفته بهبود ببخشن بدون نیاز به مداخلات تهاجمی و جراحی. یه نکته خیلی مهم که اکثر افراد ازش غافل هستن، کنترل وزن و کاهش استرس است. عزیزان دقت بکنید، وزن زیاد باعث فشار به کلیه‌ها میشه و استرس مزمن هورمون‌ها رو تغییر میده و رسوب سنگ‌ها رو افزایش میده. پس بنابراین توصیه میشه برنامه منظم شامل مدیتیشن، پیاده‌روی، تنفس عمیق و خواب کافی رو حتما داشته باشید. دوستان عزیز، همونطور که میبینید ترکیبی از مراقبت‌های روزانه، اصلاح رژیم غذایی، مصرف گیاهان طب سنتی، ورزش منظم، هیدرات نگه داشتن بدن و تکنیک‌های ساده مثل کمپرس گرم و ماساژ میتونن سنگ‌های کلیه رو به راحتی دفع بکنن و از تشکیل سنگ‌های جدید هم جلوگیری بکنن. حتی هیدرونفروز خفیف رو هم بهبود ببخشن. نکته مهم دیگه این که همیشه قبل از مصرف گیاهان یا دمنوش‌ها با متخصص طب سنتی مشورت بکنید تا دوز مناسب و تداخل با داروهای دیگه رعایت بشه. شما هم میتونید تجربتون رو با ما به اشتراک بگذارید، سوالاتتون رو در کامنت ها بپرسید تا با هم دیگه گفتگوی علمی و دوستانه داشته باشید. رعایت این نکات ساده و علمی میتونه سلامت کلیه‌های شما رو بهبود ببخشه، درد ناشی از سنگ‌ها رو کاهش بده و کیفیت زندگیتون رو بهتر و بیشتر بکنه. ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. همیشه مواظب سلامتیتون باشید. لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. خدا نگهدار.